औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ानी मोहतरम, इम्रोज़ मेख़वाहिम बसियार मुख्तसर मतालिब दरबारे सियाह तारीख़ मार्क्सिज़म खिदमत शिमो मतालिब बयान करूँ। मनी मार्शियज़ वो बसियार कम तादाद अफराद तरफदार मार्क्सिज़म मौजूद است و नाकाम कोशिश हम मुनंद दरो कि जवान हारा तरफ अस खुद को अट्रैक्ट करन व बाजी बिदन व गुमराह करन व द खिलाफ मजहब उनहारा इस्तादा करन व द खिलाफ दीन उनहारा बैरन लिजा मतालिबी मुख्तसर द खिदमत शमुदजी सिलसिला में ख़ाइम बयान करन मार्क्सिज़म हर चंद के मो वक्त की सिया तारीख़ ज़ीर रोज़ में ख़ाइम बयान करूँ फाहमिदोइज़ी मकतब या फाहमिदोइज़ी निज़ाम या नज़रात मार्क्स را या लेनिन را از لحاظ علمی مباحثه کدو و مطالب را پیش کدو آسان هم نیست، چندان فهمیدویش هم آسان نیه. باقاعده کلاسیس میخواه، باقاعده کورس میخواه که انسان تمام جوانی بزیره برای شما یا برای اونایی که خواهش دارن که موضوع را برایش بیان کنه، باقاعده کلاسیس باید برگزار شونه. لیکن بهرحال قطع نظر از مباحث علمی ما میخواهیم سیاه تاریخ زیره برای شما بیان کنم که این سیاه تاریخی که امروز بیان منی اصول های از نه هسته، منی امروز ریشه های از نه هسته، منی بنیاد های از نه هسته که این چیز مور نشون میده که افراد های کمونیستی که مارکسیسم توپ من زیاد و داد از عدالت میزنن، داد از مساوات میزنن، اونها چندانی بنیاد ندارن، اونها چندانی اصول هایشی مضبوط و مستحکم نیسته. از این محترم گفته شده که مارکسیسم در 19 و 20 صدی به طور یک عظیم انقلاب در دنیا بوده و امروز هم تقریبا کروڑها انسان در زی امید که این تحریک اینها را نجات میده و دنیا را مثلا مساوات را قایمونه یا خوشحالی یا قایمونه یا آزادی را که استینام و یامونه، لیکن واقعا این کروڑها انسان ها غافل از این است که این تحریک و اصول هایشی اینقدر فرسوده شده که امکان نداره که دنیا را نجات بده. اموتر که کپیتالیسم یعنی نظام سرمایه‌داری دنیا را تباه و برباد کرد و خود این نظام سرمایه‌داری طبقاتی نظام را ما بین دنیا وجود آورده. عده افراد بسیار تعداد قلیل پیسه دار شدن، منافع دنیا را دست کو گرفتن و عیش و عشرت برن و بسیار کثیر تعداد دنیا افراد هایشی جمعیت شی آبادی شی د گرسنگی و د فقر و د ناداری و د مشکلات زندگی مونن. این میتر متوقعونی که دمنی تاریخ کمونیسم و مارکسیسم هم متاسفانه که او فریادها را زدن و امروز مومنی سوشل میدیا میگرنی که داد از فریاد میزنن اینها که راه نجات فقط د مارکسیسم است یا د کمونیسم است. اینها واقعا مانند نظام سرمایه‌داری کدام یگو راه حل صحیح یا لای عمل صحیح پیش نتنسته و انسان وقتی که امی اصول های زیر نگاه مونه توقونه که از قتل و غارت و جبر و تشدد و جنسی تجاوز پور است. لذا چیزی که واضح است امی است که تشدد و جبر و قتل و غارت از بنیادی اصول های از نظام است. ما اینجا نوتم کدوم بعضی مطالب را که نومبر 1848 در ویانا رد انقلاب یک رد انقلاب کی فتح के عنوان से कार्ल मार्क्स के तलिकाई कत वही तलिकाई कत कि पुरानी दुनिया को इसकी तकलीफ दे आलम नज़ा से यानी आलम जंग से आलम तनाज़ो से निजात दिलाने और नई दुनिया की पैदाइश के अमल को मुख्तसर सादा और जामे बनाने का एक ही रास्ता है और वो रास्ता है इनकलाबी दहशतगर्दी का. इर मार्क्स गुफ्ता व द 1848 द वियना बितेती उन्वान रद्द इनकलाब की फतह ای چیز را خودی مارکس که است گفته. بعض میتر در یک اینترویو دیگه از مارکس سوال شد که این طرح است جملهشی क्या اشتراکیت के हामी अपनी उसूलों को आगे बढ़ाने के लिए कत्ल गारत और तशद्दुद पर यकीन रखते हैं. जवाब मार्क्स बसियार सादा بود و او گفت که कोई अजीम तहरीक खून खराबे से खाली नहीं होती. अमेरिका की आज़ादी खूनी जंग के नतीजे में हुई. नेपोलियन ने तशद्दुद के ज़रिए फ़्रांस पर कब्ज़ा किया और नेपोलियन ने तशद्दुद के ज़रिए जब फ़्रांस पर कब्ज़ा किया ख़ुद नेपोलियन को तशद्दुद के ज़रिए ही से इक़्तिदार से हटाया गया. इटली, इंग्लैंड, जर्मनी हर कौम की तारीख़ में तशद्दुद मौजूद रहा है और
मुझे ये कहने की शायद ज़रूरत नहीं कि तशद्दुद कोई नई चीज़ नहीं है. شما توقین که مارکس ای نظرات را داره مو از افرادهای کمونیست و افرادهایی که مارکسیست هستند از نه سوال منی که شما کد از این اصولهای خو کد از این بنیادهای خو چطور داد از فریاد امن میزنین، داد از فریاد پیس میزنین، داد از فریاد آزادی که است میزنین. علاوه از این کلانترین اشکال ایه که در منی پاکستان ولی جای و خصوصا منی کویته منی علم داروت که چند مخصوص انگوش شمار افراد پیدا شده که کمونیسم را داد و فریاد چی میزنه، مارکسیسم داد و فریاد چی میزنه و سرخ انقلاب داد فریاد چی میزنه، از گراوند ریالیتی اینها بسیار دور است. در حقیقت بنیاد مارکسیسم برای دهشتگردی و تشدد است. همونطور که گفتم سرمایه‌داری نظام منافع شخصی و فردی را مد نظر داشته امروز دنیا را تباه کرده، اینها هم امیتر است. عزیزان محترم در 1920 لینین گفت که एक अच्छे कम्युनिस्ट कारकुन को चीका का एक अच्छा रुकन होना चाहिए यानी ज़रूरी است برایشی. چیکا برای سیاسی تشدد جور شده بود و یک خفیه اداره بود که بعدها اداره به نام NKVD جور شد و بعد از او KGP شناخته شد، یعنی دزی نام ها شناخته شد. در حقیقت این یک خفیه اداره بود که برای تحریک خو برای انقلاب خو که باید در دنیا راه جبر و تشدد را اینا اختیار کرده بود و همزی خاطر سربرای چیکا در 1918 ای را گفت که عوام और सहाफ़ी हमारे इदारे के किरदार और अहदाफ को दुरुस्त तौर पर नहीं समझ रहे, हम मुनज़्ज़म दहशत कायम करना चाहते हैं जो कि मौजूदा इनकलाबी हालात में बिल्कुल नागुज़ीर है. خب شما توقین که وقتی خود سربرای ازی خفیه اداره کمونیستا و مارکسیستا مگن که مو دیگر راه نداره، مو باید دهشت قایم کنی دمن دنیا برای مردم تا مو انقلاب خو کسته پیش ببری. لذا چطور میشه که مو باید تیتی سرخ پرچم اهداف خوره و مردم خو مسائل شره پیش ببری. عزیزان محترم شما توقین که اندازن اینها 100 میلیون افراد انسان را در قتل رساندن، حالا که مطابق بسیاری افراد قتل هایی که اینها کردن و قتل و غارت هایی که کردن درست جمعوری هم نشده بلکه ازی قدر مگه زیادتر است. امزو خاطر مگه در 1970 از 4 تا 20% ملک کامبوج را اینها مردمایش قتل کردن. گفته میشه که تجاوز جنسی جمعی یعنی جمعی طور پر چند نفر 5 نفر 10 نفر یک جای میشدن یک زن را مورد تجاوز جنسی اینا قرار میدادن و توسط می انقلاب سرخ انجام شد. البته این وقت بود که شهر برلین جرمنی وقت سقوط کرده بود و شکست خورده بود و از بین رفته بود. خلاصه کلام که تاریخ سیاسی کمونیسم از کس پوشیدنی است و در این باره داکومنتری هم جور شده و بسیار مستندها هم جور شده که ما باید از این مسائل آگاه شونی و جوانها باید آگاه شونه تا چند انگشت شمار افراد که خود خورا پروفسور میگرن یا بعضیاشی خود خو کامرید میگرن و برای حقوق ازرم از دروغ گپ میزنن ड्रामा بازی میکنن تا که کیس شده مختلف ممالک مضبوط شونه این گبار که است اونها میزنن. یک چیز دیگه بگم که امکان داره که گبار وقتی که ما عرض کردم خدمت شما خود یمی کامرید ها خود یمی مارکسیستا خود یمی کمونیستا آگ به گوله شدن و اینها تاریخ اسلام را پیش کردن که اسلام هم تاریخ شمنیش خون و خرابه بوده، جنگ ها بوده، غزوه ها بوده و خب بر حال از این پیش هم اینا اشکالاتی در کردن دمنی آیات قرآن را آیات جهاد را اینا پیش کردن که اسلام یعنی قتل و غارت، اسلام یعنی یک انتها پسندی. از اول به یورپی ممالک و سیکولر ممالک اینا هم اسلام را در نام القاعده، در نام طالبان و در نام جبهت النصره و غیره لشکر جنگی دمنی پاکستان بیگر اینها که بعضی جور کردن اینها را که مذهب را مورد استعمال کنن اینها پیش کردن و دمن دنیا اسلام یک چهره مسعودش در او پیش نکه اسلام یعنی دهشتگرد، اسلام یعنی جنگ و جدل. لذا وقتی که کمونیسم را سیاه تاریخش که بیان کنی خانه اینهای موضوع هم پیش من شاید کامنت هم کنن دای باره باید علیده بیشونه دای باره علیده باید دیسکشن که آیا و د اسلام که نام اسلام یعنی سلامتی و امن و پیس است اصول های جنگ است چی است، آیا قرآن واقعا کتاب جنگ است، آیا غزواتی که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم کده اینها اهدافش چی بوده چی نبوده، این اول اسلام هم لکده، اول رسول خدا هم لکده، جنگ صفین، جنگ نهروان، امام حسن علیه السلام کی جنگ کده، خلفا کی فتوحات کدن، اینها به هر حال بعضیش تاریخی مسائل هست، بعضیش کلامی مسائل هست، بعضیش سوشال مسائل هست که اینها رو باید در وقت جواب بدی و
فلسفه جهاد را د منی اسلام مو باید بیان کنی. امیدوارم که مختصر مطالبی که در خدمت شما بیان کردم مفید ثابت شده باشه. از این بعد مو مسئله علمی کمونیسم را و مارکسیسم و غیره را در خدمت شما اقسام چیره خودی سوشالیسم را هم انشالله بیان منم و جوابهای دندان شکنی انشالله پیش منم در خدمت شما. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.